السلام ای عارفان و صادقانی این وطن. السلام ای دوستداری جاویدانی این وطن. ما وطن داریم نامش تاجیکستانی عزیز. السلام ای همدیاری مزبانی این وطن. السلام بر آنه که میداند محبت کاری ماست، احترامی جاویدانی وطن پینداری ماست، با تفاخری وطنداری خود بالیده. السلام بر آنه که میداند سخن سرجاری ماست. السلام بر مردانی وطنداری وطن. السلام بر نوجوانانی وفاداری وطن. هر کی میداند که میدانه ما قدری وطن. السلام بر آن و این و پاسدارانی وطن. السلام ای مردمی با ننگ و آری این دیار. السلام ای نور استقلال و فیضی بشمار. با صداقت در سخن بهری وطن برخواستیم. السلام ای هم نوای و هم فضای و هم دیار. السلام علیکم حاضرین گرامی، مهمانان عزیز، استادان مهربان، والدین محترم، همه شما رو به این تالار تعلیمی خوش آمدید میگم. امروزها که در سراسر جمهوری فستیوال آزمون جمهوریوی هفته کتاب برگزار گردیده ایستاده است. با این سبب ما خوانندگان سینفی یکی به تصمیم گرفتیم که در موضوع کتاب یعنی دوستی بهترینی من ساعت تربیوی را آماده نماییم و حالا میخواستم که سخن را به خود دوسترویکان و خود خوانندگان دهم تا اینکه آنها آنچه فکر و عقیده آن برنامه که آید به موضوع دوستی بهترین من آماده نمودن پیشکش شما نمایند. مرحمت. مقالش مشهور. تو با من بگو دوستی تو کیست؟ من با تو مگویم خودی تو کیستی؟ صفیه دوستی تو کیست؟ دوستی من کتاب است بنیاد. پس بگو خودی من کیستم؟ معلوم میشود که تو شخص دانای با معرفت هستی صفیه. بله بنیاد. به فکر من همه خوانندگانی ما نیز با کتاب دوستی دارند. همین طور نیست بچه ها؟ بله دوست
گوهر یعنی سیرت انسانی نگهداری می شود. اگر در زندگی زود به ناکامی دچار شوید بدانید که به قدری کافی کتاب نخوانده اید. مطالعه کتاب کس را با بهترین عالم پراسرار که جهان را روشنی و نور و خوشی و سرور میبخشد آگاه میسازد. کتاب انسان بهترین و صاف و آمدهای ضروری حاجت آفرین را هدیه میسازند. کتاب منبع پیدایش همه علمها و فیض و کمال انسان به شمار میرود. کتاب بهترین یاور و مصلحتگر کس بوده حیات و زندگی، کار و فعالیت و دانش و مسئله‌های نو به نو را می‌آموزاند. کتاب منبع یگانه پیدایش علم و دانش، خانه به کتاب شبیه به مهتاب. آنه که با کتاب است در بلندترین قله و به پیش چشمان او حوالداست. کتاب آسان شابال است که کس را به بالا میبرد و از بالا بسیار چیزا را روشن‌تر و دقیق‌تر بتوانید و درک کرد. بهترین یاری وفادار کتاب است و کتاب یاری به زحمت و به آزار کتاب است و کتاب. شخصی که پیوسته در مطالعه کتاب می‌کوشد درختی پرثمر را می‌ماند که بزرگان عالم چون ارسطو، افلاطون، خیام، سنایی، رودکی، سعدی بر اینها محض توسط این مطالعه بزرگ به جای رسیدند. Книгу первую мою берегу я и люблю, хоть пока и по слогам я ее читаю сам. کل اشعار میشود آخر خراب، تو فقط جاوید میمانی کتاب. شعرها درباره کتاب. حدیثی کن که تنهایی کتاب است، فروغی تو بیدانایی کتاب است. و biblioteket lade bjedna folka knjige vrljat stojat, beričte i mnoga znajno knjigu ti ne abižan. کتاب اسرار عمری جاویدان است و ما افشاگری صد داستان است. کسی برخواند از آن صفحه را بداند چه سود و چه زیان است. حرفی که با کتاب باشد همه او، آریز غم و عذاب باشد همه او. در پیچ و غمی حیات بر جمله سؤال، آماده از او جواب باشد همه او. هر که آرام دهد دل با کتاب، بردی او باشد همیشه به حساب. هر که آن را زیب جوان نکند، زیر پایش پاره نان نکند. Исканса и серединки, не красивые картинки, есть стихи, рассказы, песни. С книга жить мне интересней. خواهی که دانا شوی، شخصی توانا شوی، گیر مرا من کتاب، حکمت من به حساب. گیر زی دستت نماند، گشته و برگشته خوان، لیک مرا زینهان تازه فقط نگاه دار. خوشتر زی کتاب در جهان یاری نیست، در غمکده ای زمانه غمخواری نیست. هر لحظه علیه به گوشه ای تنهایی، صد راحت است و هرگز آزار نیست. Как хорошо уметь читать, взять книгу в руки и узнать, что в мире было до меня и для чего родился я. راه علم و هنر را می‌کشایی، به من هر مشکل آسان ننمایی. شکوهی بینظیری کشورم را به چشمانم درخشان менамои. Она откроет мир большой, а если знаешь больной, ты книжку навсегда страницы замолчал тогда. کتاب از سیرت والای انسان، کتاب از مرهم بر زخم مایان، کتاب در هر دو عالم راهنما است بر روح قلب و جان ذات ایشان. Я с книгами душу, по строчкам, пальчикам вожу, и целый мир за это мне вдает секреты. کتاب انسان را به دانشیار گویاجویا می‌سازد، آنچنانه که صدای زنگی ساعت خفته را به درون شاد می‌سازد. عبدالکریم، بر فکر تو بین والدین نیز دوستداران کتاب هستند؟ بله عایشه، والدینی هستند که هر شب با فرزندانشان کتاب
معلمه میگوید که زندگی را به درخت عظیم مانند کنید، پس رشه‌های آن درخت کتاب‌هایند. بیایید بین والدین و خوانندگان بازی مسابقه میگذرانیم. خب باز ما میخواستیم که بین خوانندگان و والدین بازی مسابقه گذرانیم. شرط بازی همین خیلی است که اگر هیجه‌های پراکنده رو درست جابجا گذارند، نام افسانه دوست داشته همگان پیدا می شود. و با فکرم نام افسانه دوست داشته همگان چی است؟ همه می دانند نه؟ چی باشد نام افسانه؟ مرحمت. کی خواهشمند است که در این بازی مسابقه اشتراک نماید؟ خب صبرینا و محمد جان. خب مرحمت، اگر مادری صبرینا و محمد جان باشند میبینیم که محمد جان و صبرینا غالب میآیند یا اینکه مادران آنها؟ یوردان کده استودیانا؟ کدام گروه غالب آمد؟ هر دو گروه برابر غالب آمدند. خب بیاید نباشم برای غالب ها یک خرسنگ میزنیم. مرا دوستش گفتم که مصلحتگر و خیرتمند. این دوستی من کتاب نام دارد. کتاب نوربخش است و انسان هر قدر کتاب خوان باشد اما قدر نورانی است. سرود عمومی کتاب.
است. برای ما این عمل همین تمام صبرینا. بله عبدالقهار، این چونین معلمه دائم تأکید می نمایند که اگر برای راست رفته خواهد پس کتاب را چون قطب نما روی دست گیرد. کتاب تیاره است که با آن ما از جهان جهالت به جهان خیرات پرواز میکنیم. صحنه‌چه تئاتری توفه بهتری. کتاب را با اینجا جدا کن. کتاب جمعهش چی باشد؟ هجاش چی باشد؟ بچه ها شما میدونید کلمه کتاب را با اینجا جدا کرده میتوانید؟ بله. کلمه کتاب از دو ایجا و دو صدانک عبارت است. کتاب. آفرین پسر جان. انا دختر جان، تو یکم سوال من را جواب داده نتوانستی. بابا جان یک سوال دیگر دهید بابا جان. 4 جمع 3. 4 جمع 3. بچه ها شما میدونید که 4 جمع 3 چند میشود؟ بله. 4 جمع 3 برابر 7 میشود. آفرین پسر جان. انا دختر جان، تو دویم سوال من را جواب داده نتوانستی. بابا جان یک سوال دیگر دهید بابا جان. مالوش. با کلمه مادر جمله سو. جمعهش چی باشد؟ بچه ها شما میدونید کلمه مادر را یک دونه جمله ترتیب داده میتوانید؟ بله. مادر عزیزترین
باشد. آفرین پسر جان. آنا دختر جان، تو همه سوالهای من را جواب دادن نتوانستی. واه، بچه‌های شما بچه‌های دانشجو و بلوچان خوندن را از کجا آموختید؟ از کتاب. واه، من نفهمیدم که کتاب تحفه خوب بوده است. آدم را دانشجو و بلوچانی کرده است. بابا جان، به من کتابتون رو میدهید؟ واه، این کتاب را گیرو مثل بچه ها دانشجو و بلوچاشا. رحمت بابا جان. سلام دختر جان. سلام پدر جان. سلام مادر جان. مادر جان، بینید با من بابایم تحفه آورد. چه تحفه؟ این تحفه کتاب است. و چه کتابه که زیبا. مادر جان، من این را خوندم دانشجو بلوچه میشوم. آفرین دختر جان. خدا را شکر که دخترکی من کتاب دوست شده است. اکنون بیاید زاد روز را جشن نگیریم. رفتیم. آفتابکی بهاری رخ نما از دریابی تیره زود برو. آفتابکی بهاری رخ نما از دریابی تیره زود برو. از دریابی تیره زود برو. دخترچه آواز داد زبیدالله و صفیه. و نقش مادر آواز داد جورقو و منیسه. و نقش بابا هنرپیشه جوانی تئاتر ما اشرف عبدالقهار. بنیاد در وقت کتاب خوانندگان ما شعرهای زیادی قرائت نموده‌اند. بله صفیه، تو درست قید کردی. آیا تو یکم کتابی بعد خوانده ای؟ بله بنیاد، نه تنها من بلکه همه خوانندگان ما کتابچه های زیادی خونده‌اند. همینطور نیست بچه‌ها؟ بله. پس بیایید آیید به کتابچه های خونده‌مان معلومات بدهیم. کتابچه خوانده ما عاقبت بدی نام دارد. یک به یک بهر شما نقل میکنم بچه ها. برای این چیز نامم را چنین گذاشتن آنها. تارتنکی بیچاره، تارتنکی بیخانه، به زحمتی سوزنداز ساخت برای خود خانه. گنجشککی نابکار همسایه بود در کنار. خانه اش را کرد ویران، تارتنک را کرد گریان. در دیگر جا ساخت لانه، زیست در آنجا شادانه. در همسایگیش داشت لانه، گنجشککی به آزار. گشتن بر یکدیگر، مهربان و همانخوار. میخورد گنجش بچه ها، ماره حساب و ویلا. با یاردم تارتنک ندید مار این چوچه ها. یکی خود چوچه ها از گنجشکی نابکار. این است عاقبت بدی. بدانید ای بچه ها، نیکی کنید همه وقت تا نیکی بینید هر وقت. کتابچه خوانده
پوشیده بود با نیرنگ، کرد سر خرا گرنگ. شد خرک پاره پاره، شیر خورد گوشتش یک باره. روباه نماند در کنار، همیشه باشد هوشیار. کتابچه خوانده ای ما زنبورخچینی نام دارد. فراناز و فرخونده، فرزینجان و فرائید، رفتن آنها به جنگل. صحبت کنان و خندان، سبد بچیدن. زنبورهای کلان، ناگاه خرسک را دیدن و زود ترسیدن. سبدها را پرتافته، به چهار طرف دویده. سبدها را گرفته، خرسک ببرد به خانه. بچه ها ترسان و حیران، در سایه ای درختان. از زنبورها ماند نشستند دار و نالان. از حالشان شد پرسان، زنبورکی مهربان. رفت بگو به خرسک، جورجان کارت خطا. رنجاندی دوستانم را، سبدهایشان برگردان. دوستانم را کن خندان، هم دلهایشان کن خوشحال. ورنندی هم اصل با بچه های دیگر. زود بیداد خرسک سبد با بچه های یک به یک. بچه ها سرود خوانان، سبد گرفته به دست. خوشحال و هم خندان رفتن به خانه هایشون. کتابچه خوانده ای ما طاووس و زاغ نام دارد. من طاووسم پرنده، در زیبایی ازنده. این هم زاغکی داناست، لک سر و هم رو سیاست. طاووس بگفت به زاغک، یک موزه در پای توست. زیبی لباسی خوش روست، آن هم اطلس زر هست. درها موزه ات را کش، در پوشیدن موزه غلط کردم هر دو. زاغ جواب داد این طور نیست، غلط در دیگر چیز است. خیلت های بدنت زیبی موزه من است. میشونید بحثی آنها، یک سنگکشتک دانا. نکنن مناقشه، بگفت سنگکشت آیسته. نداده است به یک کس خدا زمام مراد. از این رو این پند را همیشه گیرد در یاد. بردن حسد از حالی کسان طور خرد نیست. این حال که از طور خرد دور نباشید. از خلق طمع همچو حسد مایه رنج است. بکسید طمع از خلق که رنجور نباشید. کتابچه خونده ما سنگپوست و کژدم و سنگپوست نام دارد. کژدم و سنگپوست هستند قهرمان این کتاب. بدی نکند دستان نگویم من با خطاب. کژدم بخواست گذرد از یک جباری کلان. به هر سوی میدوید سرسان و هم سرگردان. بیسوخت دیلکی سنگپوست، او را سوار کرد بر پوست. میرفت به پی با شتاب، تا گذر را نداشت از آب. ناگاه ایست کرد او در پوست، کاکاوی کژدم بهیست. دها سوال کرد از او، چرا چنین دارد او؟ کژدم جواب داد در حال، نش میزنم در هر حال. خواه باشد بر پشت دوست، خواه باشد بر پشت دشمن. سنگپوست بشد در غضب، زود تگ آب غوطه زد. کژدم را برد آب، سنگپوست خود را داد نجات. کتابچه خوانده ما 3 ماهی نام دارد. در آب حنا میکردند 3 ماهیچه طلا. ماهیگیران دیدند درون کوه آنها را. یک هم بود عاقل، دیگر کم عقل. سیومشان بود جاهل، در حال عاقل بفهمید نیت ماهیگیران. زودتر میباید بیرفت، او تاکید کرد به دوستان. لیکن کم عقل و جاهل گوش نکردن به عاقل. دوام دادن بازی را از دوستان اشد جدا. چون دید ماهی کم عقل شاگردان در ساحل. از کرده شد پشیمان، دیده در آب تو رهشان. خود را بکرد وانمود، گویا که علم مرده بود. کتابچه خوانده ما موش مخروط نام دارد. باره موشکی مخروط و میخورد با اشتور. در آن گرفت آن موشک، در دست و جام او
بشود. از اصول کرد ایتجا تا رساند بساید او را، اصولمندی بود او را، ما ساحی در را، فروتنی خاکساری هست نشانی بزرگی، نک نشانی ابلهی ناتوانی و مغروری. کتابچه خوانده ما افسانه ها نام دارد. منم کتابی افسانه باید هر کس بداند. در خانه من را دارم 4 تا افسانه. افسانه از خلق هند، انگلیسی و هم کرد، لیکن نقل میکنم داستان از افسانه تاجیکان. باشد قهرمان نشد شغال و خروس خوشخوان، با سگ همراه میرفتند خروسک خوشخوان، در دشت و هم بیابان شب تا روز ماند در دستان، چون آفتاب چون نمایان خروسک سرود بخوان. از سود خروسک شغال بیمان حیات، سرخوشم داده خدا بنده است، شکر باید خدایا داده هستند برای شما آواز مغلوده، بیا با هم کنند دعا. خروس در پای بود نیتی نک ندارد، میخواهد که با فریب او را با پایان فرارد، تا وقت من فراید تو مولا را بیدار کن، خواهم میکنند دعا تا دعا شود موزه جواب، سگ را بدید فرار کرد خود را از او خلاص کرد. کتابچه خوانده ما روباه گرگ و سگ نام دارد. روباه مکاره بود، سری راه نشسته بود، بچه پراز هر سه چشم خود کشاده بود، دید از یک سه سیاهی نمایان بشد، از دور آمد و دید سگی و گرگی مغرور. آنها رفتار میکردند چون دوستانی جانی، روباه دید این حال حیران بشد در حال، زیرکانه سلام داد یک جهانم سؤال داد، سبب دوستیتان چی باعث امنیت کی، چرا کرده جمعیت که گشت مبدل کنه با مهری نوین و دوستانه. سگ بگفتا بر روباه سبب دوستی ما هست دشمنی چوپان، دشمنی گرگ و چوپان، گوش کنتان دوستان نقل میکنم این زمان، دو روز این گرگی رفیق حمله بکرد بر من، با جنگ آورد او در حال ببرد از رمه بره. از پسش دویدند و یک به نصیب برگشتند، آنگاه چوپان توپ دستش را از میان بر سر از زد چنان دیلکش را او رنجاند، با دشمنش پیوستند دوستی از او گسستند، پس نباید دوستان دوست جانده رنجاند، ندیهد از دست دوستان از دنیا با دوستان گلستان. با وقتی رختی موزونت با چشمانی پرافسونت، کبوتر در هوا آهو بسر
دانچه کتاب را دوست دارد. من کتابم، من کتاب، حکمت من به حساب. من کتابم، من کتاب، حکمت من به حساب. من کتابم، من کتاب، میرم من با شتاب. من کتابم، من دوگانه جان. اصلا دوگانه جان. با کجا اینقدر کتاب داری؟ من به کتابخانه میروم، در آنجا کتاب دوستان مرا انتظارند. من هم به آنجا رفته ایستادم. بیا همراه رویم. مایلش بیا. ما کتابیم، ما کتاب، میرویم ما با شتاب. Semitka daviovača, semitka daviovača, semitka. Az kija jak baraka jak kitoba بیابم. معلموش ما یکم کتابی ندارکار نداره. سلافان خرم پول دارکار. از کجا یابم و انا یک کتابی نپنالیفتم. ایش نموشم ایچکا خواهیم رو ما کتابیم، ما کتاب، میرویم ما با شتاب. و دوگانه جان با تو چی شد؟ دوگانه ها از من نپرسه. من به دست یک بچه بی ادب افتیدم. او خوانند را دوست نمیداشت. ورقهایم را در آن برایم خط کشید. آن سمچکا فروش ورقهایم را در آن دم سمچکاهایش را فروختنی بود. من از آن جانم را گرفته گریختم. دوگانه جان تو زیر نشب. بیا همراه ما به کتابخانه میرویم. در آنجا کتاب دوستان رو تعمیر میکنند. ما کتابیم، ما کتاب، میرویم ما با شتاب. السلام همسر جان. السلام همسر جان. چه خیلی نقدی سازی؟ تو چه خیلی؟ من هم سازم. علاوی داری؟ خمیر داری؟ لیکن علاوی ندارم. حاضر همینجا را کافته یگان کتاب ورقه میابه. انا همسر جان یک کتاب یافتم. بیا میدارم نمه ما پذیر. یادیدی ہے ما کتابیم، ما کتاب، میرویم ما با شتاب. و دوگانه جان با تو چی شد؟ از حالی من نپرسید. من به دست یک دخترک به آداب افتیدم و خواندن را دوست نمیداشت. ها انا دو زنک میخواستند که من را علو کنند. من از آنها گریختم. دوگانه جان تو زیق نشه. بیا همراه ما به کتابخانه رویم. در آنجا کتاب دوستان رو تعمیر میکنند. ما کتابیم، ما کتاب، میرویم ما با شتاب. ما کتابیم، ما کتاب، میرویم ما با شتاب. السلام خاله جان. سلام کتابچه ها. خاله جان ما از راه دو کتابچه یافتیم. یک تاش درگی و دیگرش سوختگی. دلمون به آنها سوخت. خواستیم که آنها را به کتابخانه بیاریم. کتاب دوستان آنها را تعمیر کنند. آفرین کتابچه ها، شما کار خوب کردید. حاضر کتاب دوستداران می آیند آنها را تعمیر میکنند. بچه‌های عزیز، کتاب عزیزترین و پسندیده‌ترین گنجینه الهی، همدم دلها و بخشنده معرفت و تفکر واواست. بزرگترین طبیب دردهای معنوی انسان کتاب است. علت جسمانی ما را طبیب دوا میبخشد، علت معنوی ما را کتاب. هر قدر کتاب خوانی همان قدر محیط هستی خویش را گسترش خواهد
ببخشید. کتاب فروغ صبحیدانه بوده، در همه حالتهای روزگار مسئولیتگر بمیند و تسلی دهنده غم میباشد. شنیدی همسر جان؟ کتاب را در حقیقت ما نه در آن احتیاط کنید. راست گفتی همسایه جان. من هم کتاری خودم را فهمیدم. مرا من کتاب حکمتی من به حساب.
барномаи омода намудаи хонандагони мо дар васфи китоб. ҳоло набошам сухани табрикотиро ба ҷонишини тарбиявӣ и гимназия муаллим Файзуллоев медем. Марҳамат. والدین عزیز، یک بار دیگر سلام علیکم. همه شما را خوش‌آمدید میگیم. باز دیگر وقتی که بعضی معلمای گیمنازیا بار اول وقتی که وارد گیمنازیا شدن معلمای ارماتوا از ما بعضی سوال پرسیدن. معلمای نو آمده است از کجا باشد چطور کار میکنند. همین بعضی معلمای جوان ما گفتم وقتی که وارد اینجا شد با درس، با تعلیل درس، با علاقه‌مندی من بین آنها امیدوارم و در راه خود باید کی بودنی باید نشناسید. چون که معلمای ارماتوا را من زیاده از 20 سال شده نشناسم. در مکتب 48 کار میکردیم. خوشبختانه با معلمایی که در اونجا کار میکردن در یک جایی در این مکتب ما تجربه خویش را دوام داده ایستادیم. یعنی به همون معلمان من فکر کردم این اثبات اون است. اکثریت مردم اهل نشسته که شما اینا در همین گفتگوی من شاید راضی میشوید. در مکتب 48 هم اون ثبتا اون چیزایی که در فرزندای ما و شما هست از اونجا ایام است. حتی فرزندی من هم همین کس درس رو بگرد. یعنی الان در وقت معلمان رو باور دادم. لیکن این روزگار در یک جایی یک درسی عجایب تماشا کردیم بیا که یک صحنه تئاتر بود. من یک جواب تشکر بیان میکنم با اهمی والدینی که همین معلمان را دستگیری میکنه و در عموم گیمنازیا را دستگیری میکنه. چون که برای یک آرایش دادن صحنه، برای اینقدر لباس یگانه، اینقدر خیلی تربیه و منم تیار کردن کودک وظیفه ایوه است. لیکن شما یک جای شده شما با تشکر زیاد که همین چیزا در یک جایگی گذراندید. و موضوعی که معلمه انتخاب کردن در تمام کشورمون درباره همین وای میرود. موضوع کتاب میرود. معلمه بسیار درس وظیفه اعلی جوانی دارد. از اون کلیه که گمنازیا اهل نشست و جستان میکنند. من میندازوری پیش رو هم با والدین و اولین با معلمه ارماتوا تشکر زیاد. شما با که همقدر زحمت کشیدید و همین تجربه من از این بود آموختم. بسیار چیزا رو آموختم. شما با تشکر زیاد و باوری دارم که یعنی دوستی‌های ما چقدر که در موضوع کتاب برآمد تیار کردید تا آخر اون کتاب را باید چکار کرد؟ دوست. آفرین. همین کتاب این سرچشمه همه منبع است. مخصوصا دانش، علم، انتظام و همه چیز. اینا برای کتاب دوست داشتن در کار. من باوری دارم که از شما در آینده کشور یک شخصیت‌های برکمال، دانشمند، عالم و دیگر همه ساحه‌های کشور به شما سهام‌گذار میشه. و شما هم یک جهان تشکر شاگردان عزیز. شما هم خوش آمدید. از شما هم ممنونم. سخن نوبتی با معلمه خدایار و راهبران سینفای اتحادیه راهبران سینفا. اولا السلام علیکم پدر و مادران عزیز. خوش آمدید همتون. راستی گپ برای من سخن گفتن حاضر وزنینی کرده است، چون که بهوده نگفتم طرفه شاگردی که در حیرت کنم استاد. آفرین و صد آفرین برای او. ایجادکاری، نوآوری، فعالیت خوبی امیدواری رو در مکتب 48 به خود گذاری کرده بودم و این روز من حتی شوخی‌آمیز اینجا طرف معلمه ها گفتن که امیده جان بهوده پاشونم همین باید امانیم اگر میبایست که تئاتر شخصی خودشون نکنم میکردن بهترین و بهترین میبود. داری عزیز معلمه میبود. برای شما یک جهان تشکر. پروازی
баланда ба сӯи қуллаҳои мурод таманно дорам барои ин дӯстгӯякони шумо ки имрӯз мо ҳатто вақтро ҳис накардем. ҳамин касоли ман кор кардам, ман нав фаҳмидам ки чӣ гуна кӯдакро тайёр кардан дар кору ҳатто овозе ки қашанг ё пар мезад ҳамуна вай кардан метавонистем. барои ҳамин барои дӯстгӯякони шумо тани сиҳат, хониши хубу аъло, барои падару модарон хонаи обод, тани сиҳатро таманно дорам, барои он ки ояндаи ҷомеаи мо, ояндаи насли мадраси мо ҳамиёанд. ва имрӯз бинем ки ҳамин дарси китоби мо ба фасли беҳтарини сол баҳор рост омада ва ино шукуфтаҳои ҳамин баҳоранд, шукуфаҳои миллатанд ки мо бояд бо инҳо фахр кунем. бори дигар хушомадед. марҳамат сухан ба волидан агар боишманд ягон нафар бошад. салому алайкум ба кулли нишастагон, ба аҳли муаллимон, ба волидайне ки имрӯз баҳри фарзанди худ инҷо ташриф оварданд ва як бор дар маҷлис қайд кардем. бо як бори дига умум мегӯм ки шогирди ҳамин муаллима ҳастам. соли 1994 анамихе дарси кушод доштем, ҳамин гуна тайёриҳо доштем ва зердасти ана ҳамин муаллима талабаи ҳамин кас будам ва имрӯз шод аз он ҳастам ки фарзанди ман шогирди ана ҳамин муаллима ҳастанд ва ба муаллима як ҷаҳон ташаккур мегӯям. бо то синфи 4 бурдана байни мо мешад камбудиёву баҳсумуну ҳозираҳо, лекин як ҷаҳон ташаккур ба муаллима мегӯям ки имрӯз талабаҳоро ин гуна омода карданд ва дар синф чанд нафаре ки иштирок дошт, бовар кунед ҳамаи талабаҳо яку як баромад карданд. ягон кас баромад намонд, чи аз сухан, чи аз рақс, чи аз таронаҳо. ташаккури зиёд мегӯям ба муаллима ва ба ин дӯстгӯякон гуфтанӣ ҳастам ки фарзандои азиз, бигузор худованд барои шумо роҳи сафед дар зиндагӣ ато кунад. бигузор он китобу он маҳорате ки имрӯз ба мо нишон додед оянда дастгири шумо бошад ва як шахсони бомартаба шавед дар ҷомеаи мо. ташаккури зиёд ба диққататон ва аз номи кулли волидайн ба шогирдо як тӯҳфаи ночиз, як китоб ба ҳар яки ино тақдим мекарданд. марҳамат волидайн агар бекул бошанд тақдим кунанд. ташаккури зиёд мекардем.